سکن یه چی از بگم چی هم میدی؟ سرم کن ماما نگاهت اخاف بکشم الان تو یه حرفی بگی زنم بعدا بگیم حضرت داماد یعنی تمام گوش داد این یه دیگه سیاه که چی کنی؟ ما خودت کمش این مایکروفون کو ببرم الهی نمیشون نترا قیمتی داری بسونی بیله چابی باید نیست سیاه دست نداشت اسمو بیاد ها؟ سی چه که وسیله سی چه تقل لیلا ایده تمام وسیله مال منه ما راست لیلا تازه میامه چی من لیلا خدمونی تهره سی کاره وسیله که نمیشه این ناروش نمیشه کنه لیلا هم دارو گمان آنی؟ نه تو بیرو الکی لیلا گو؟ نه بخورن لیلا ایده این همه وسیله مال منه بی خود که خبرمو دوش او رو نکن پری پیش داری بکنی تندروزی هم سگه خبر ندارم خوبی؟ چی داری؟ کارده Kade van gosne morda. خوشمزه هست نه ترش هم نیست. اینو دو گسنه و اینو گیرام نکیم کرد. دامه میره. ریت نمیز خدا؟ نه چه نون هم ندار. نه این من نمیتونم نون تشون کنم. الان دو گسنه هم بیمه میره من کارم. کاردم. البته بانی خبره حالا. من دوباره باید بعد رفتاری کنم ها دوباره بام الان دم عملی بام جار کردم. بوی؟ کدام معمولی که ها گم پچه‌مون دوریده میام میرو اونم میشه خیلی هم جمع کن این دام یوسی که هم میرو خود یه جان بام جرگی یه جمع ده و زینمو با جر که بام زینم بام جر کرده قرار کردم رادم من پارکر فاطمه کرده گشتن با کلیستا گشتن که آدم بالام بیرن و آدم حالم بدون بیرن نام با گوزنی بکردم میرو کارده بکنم باچه میکنم نه نه بیا تخون بیا خم خود برن تایی زندگی تو خود آواره وری بری علاقه نه تام بده کسی چی توی تینی ما مدروی ما بعد خود زنده دوری که خدمت نه تبرد کن نه سال درم جون دو خو هوا داره هوا تا چیزی کنی یه نه خیلی نه دست نگیره سانه میکنی که بره گوخه نیرو بیا معدوش نویدی چی این چیزی زبونی داره در سرش که ویده رو میره عادی چی که؟ چی که نه الا سال درم نمونجون خود درم نمون خبره بده؟ آرام نده قرآن دنیایم یام تی معمیله جا یه جا سیناش یه جا باز چکن مجبور برم مونا کنم و دورش هم چیه تو؟ نه دورش نخورش چی میگو معمیله خوش دوش پرس هم ناراحتی درابو چه خبره کجا؟ و این شهر خود خبره شهر که او رو چکنی فاتر که با خود دوره میراش زیناش دوره آمامونه چه خاطر مشکل آماز خاطر آنها گرفتی واقعا در مامان تو گل جانمه ماشین گیرون نکن تاکسی نه این فیلانوشی نونست فیلانوشی میکرا ماشین یه خورده هم تیمو ویدیوی میشم زنگ اپراتور تبه من برد نزیدم در ماشین گل جانمه به آمان رسولم با من نومه ویام سه میمون دارم که ما مون رانی گشتیم تا سمازاره بیدیدی کندری لامبینه همونتش خاطر داریم اشتیم برای ماشین رای سمازاره کرماتا لامبوسن موی میمونم نوش جونه بخدا درد دوام و هیچی فکر نکنه هیچی ارزشی که خود غمگین بوی ناره نه هیچی میدونی نه شروع کنم دوره مزار دست به تاخم میشه نه باید با تامین معنی یا خونش نه خونه خامش بلش کن خواهر میلمه همین کار لیکنی که هی مردم سر ویدیو بون نه برا نه بخورم میده برا بشین دستت طوری نیست جا بگیره دستت برا دابه تابشون باران دیده برا بی تامینه ها برا نه برا نه بس تا میرونه جمع کن ما گم خواهیم ایدین و کم بینام من خواستیدنش هستش کن زنگ زه هم گو اگر
بیم بردیش خیلی بردیش خیلی خوب. میشه یا پیلل میسونه خب حالا یه دفترچه دارم یارمش دی تو زرد شو کسیمو باش و هر روز یا یه دفترچه نمین رو جمانا یه رای ارداری برش پیلل من خرج کنه حالا ایدم شد تو می روز سه نارم و وقتی نارم چهارزه نارم سادی مونا حالا که شانی خیلی دیرجون شانی خیلی حالا که یه چی ببینی چهار قدوم بخوری و یه همه شخصی در آره برای خوره شلا سال زنده بوی ساید بالا سر بوی هر لا دفترچه من تو زرتش کسی سه روز نبادا رو باش پس چه نداشتم مامانم؟ نه نداشتم مامانم خب دی مامان دوره معمول شده دیر کرم دیم به عرمونه یا چیز چی کنه خراب چی کنه که مالا آرمش دیتو کمی تو زرتش کو سه روز باشه چه اپیلر مرزم مصرف کنیده رو ایمش نتیروزی مصرف تو برو بشون کار کن زرش کسیم یا باشه چشم دست در قربونت مالی کارنوری با ما همراه مدین ایدی یه روز بیا بعد دوباره مرمش کم خداحافظ مادری دوام ماما بنده صبری پیش بابا ایدی نه خداحافظی کردی؟ ماما بیا برای الان سلام خب بابا؟ فاطمه دید ورد بچه نه خودم بابا جون منم بری برم منم بریم و نه آدم بزرگوارم میزنم آره ماما آقا ماما خیلی بزرگه بابا یه بریم تو گفتی نه یا من دیگه نمیام نه تو رو خدا بیا اگه میخوای نه نمیام دیگه خدا حافظ خدا حافظ چون که دخترم گفت آدم بزرگوارم میبرم من نمیبرم بالا فرمودم الو الو به نظرت حالش بهتره نیدی؟ بهتری بود یه وقتی برای کم نکشید یه خوبی بود امیدوارم بعدش ادامه نده با تلاش کنم که یه فرصت دوباره بهش دایم دیگه بعدش خوش بعدش بشه عالی سلیمان میگم یه دقیقه قیمت کنیم ببینیم این چقدر چه؟ شبیه فرشلم هده böyle Messi serper piyaye namazı var انگار به طرف همون کم قبلیه رو بره ها abura neydi نگوی جا بذاشتم ve حالا چی گویی؟ همه گم که باورشون کنن بعدش هم که بگم هر کدوم بزن ایران نیستن
چکنی الان؟ هیچی تماس گرایم تا بیا واسه دل نابو تمام برام بیا باش برگ خود میشه رانندگی کن. میشه چه خبر؟ خوب آبیدی؟ خوبی؟ اینی چه خوبه؟ نه خود خوبی؟ خود چته؟ نمیخوام دست در نکنه دمت گرم خوبم بهترم خدا را شد بهتره بیبون چته خوب؟ نینی چه خوبه؟ همون؟ خودم گویم دست در نکنه دمت گرم خوبه چی کنید؟ خوب؟ خوب جمالته خبر؟ سلامتی خبرم خوبه سختت توی چند روز؟ دور زنی بریم مانا؟ نه برای تا این کم بگردی برم برو مانا یه حال هوایی بست خب خبر سلامتی چی کنید؟ هیچی فرشته ها رحمت رن با کون نشستن تا بریم کون وروشه برو پیشون؟ نبیم مالیانه؟ داری بری آقا؟ نه کم بریم مالیانه چی کنید؟ سختت توی چند مدر؟ دست روز اولش خیلی درد داشتم الان خواهی داری که زور نشته بیرسن چه اون چون مرخص میتونیم کنم چه؟ یکم بمون ترسام لیلا بیا پس نسبت کنیم نه دیگه برای کارش انجام ای بدونی در به در دنبال آرزو گشت باز بیاد چه بکنیم چه مرجش این خود چه خوبصورت چه صافه بفرمایید دست در نکن اپراتور اگه تکل چه دوست داری؟ ممنون بازش کنم تو دیگه که داره مال مادر من برداشت بفرمایید باید بده ممنون درسته ده؟ زنی گفتم خواه نینی ما پایین برم بالا برم پایین که نیستم طور نیست کن به درختها لذت بر بار آتیش رو بیان ستا چه قشنگی رو بیان ولی این همشون یه در زرد و یه نارنجی رو بیان خوش میان بوی پایی برم جلوتر یعنی؟ ها برو جلوتر مطمئنم برو عزیزم ببینیش خوب رحمت کامل می خاکت چکنی فیروزم سیامینو اه میگه آقا بریم تنگاوی یوهایل میگه ما خیلی بغل هینا بش کنیم یا طوری سلام رحمت خوبی؟ زینب بیشتر آقایی
تو جای با سفر میه قشنگه. درختان زرد یوگان فصل پاییز هستم خیلی دوست دارم. ماما بیا. ماما پای بابایی رو دیدی؟ اونجا. بابا ایدی. چیکار؟ بودو بغله. بودو. بودو. بابا ایدی دخترم. بابا ایدی. ماشاءالله. اومد بیاد بغله. لباس نوایی بود که تو یه دارم تنگ شده بود؟ آره؟ آره؟ چی؟ چی میخوای برات بخرم؟ چی بخرم برات؟ چی دوست داری؟ چه بیتره؟ مساکت اولالا بیاد بریزتش! بیار شو! مردی بابا می ساعتی 7:55 خراب نکن صندلیو. ما هر وقت میام کو اپراتور رو گوجه بنده درست کن. حسنی ها بوی اپراتور رو گوجه بنده؟ نه دوست دارم. غذا مورد علاقمه. ها. خوبی؟ بد نیست خوب خود بلوش عالی. چرا هی تجدید کسات بس. خب خل میزنه اشکال نداره. او مشه اخم بالمش سرکار فرمیو روش نشکن بشه میتایی و آتاش بذار سرد بشه بعد. او وقت زیدون سلام مثل این کار داره یه نکی برداشتم بیام نکتری ها یه بگیری دست دانه همون پشت قابله بیا تبریزم پیاده نبیا خورد کن. داره پیاده نبیا تا خورد کن. نون هفته می نمیشه بونگای نادریه ممو نادری بار چرا؟ آقا شروع بیمار. نازنین یه بکشی یا نه کی باید بیا. بابا دستا دا بشی میخوام غذا بخورم بابایی مادری نخوای نه کاش بیدار. بده بودی که خودم زمان همون جایی که قبلا رئیس بود که من مطمئن بی که اینش که نمی‌سی. کوردانت خویانیه. انشالله که یه نویش کردم. سان بیا خیلی جمعه نمیشه. ساعت چنده؟ جانم بیا عزیزم بیا
مگه برای که بچه میخوای بری بازی کنی؟ نه بابا قربونه چی درست کردی مامان؟ چی درست کردی با شل؟ بستنی بازی کنم. وای جان دلم اشکال نداره برو یه دونه درست کن اینجا کی مرخصی سیستیم مرخصم تا فردا عصر سخت سی رو؟ خیلی اذیت بودم خسته بودم حالا بهتری؟ ها خیلی بهتره حالا تصمیم گرفته چه کنی؟ چه نه لیلا نه زنده ای انا خدا رالی کنیم را پیش زنده ای شد اشکو باش دیگه باید برم یه چند بار مهونه بوتینا اون احساس کنم یه چوب بالا یه نفر بالاه شاید پرنده ای حیوانی حیوانی یه چی بود یالاتی اونم احساس کنم یه نفر انگاری سیری کن راستی بگم ما خواسته که واسابی هم کلن با تردید اومدی ما نه فریبی دا گول میزه بالاخره چه که مزینت نیست نه اطلاق شده هیگو مری سنگین داره راست با سفته داره تو سفته چه داشت جیر بیا منی من گو کرا کشتی چطور خیلی طلاقش بگه اگه سفته داره تو هم این داره نه حالا بذار تا بیام این فکری ها چی اتفاقا اون روز هم خوب کنم رای بیامونه بوتینو میبی همون رو یه تکلیف منو مشخص کنه یه ایدی بیا مریم به او سفتیلی که تش دارم به بعد طلاقون بذار تا بیام بیرون بذار کامل خلاص و عزیز داریم بیلش کن فعلا و خوشبوییم حالا ما هرچی فکر لیلا هم حالا نه ولی احساس هم میکنم لیلا دوست داره دوست داشتن یه در این پستی یه من فریب دا یه مسیر من بدا و همش زندگی من نابود که حالا فعلا من امسی بیلش کن بل و زنده خون چته اوی جواد داری بیا جلو بی خاصیت فکر پیدا میکنم فکر کنم یکی رو پیدا میکنم آشغال فکر پیدا میکنم لیلا ولش کن پیدا میکنم لیلا ولش کن برو بس حیف که حامله اگه حامله نبیم اتفاقا چون حامله ای خواهم بیا جلو بیا جلو برو بس. بفرستید بگم سگ برو بر نکنه تو معتاده میتونی میرم بزنی که دست کنیسی بر ای دیده معتاد بی نیست خاصیت کوری بی موتان نیستم کوری بی اصلا به این فکر کنی زینات کنه بخاری بتته سرطا بچه برا به این فکر کنی زینات کنه غلطی کنی بگو قبرستون بوی و نه مچه اصلا نه زینات زینه جو سرطا بچه برا بعد وقت خود سرطا بچه اگر متنه نکن لیلا برو بس. جنازت اینو میگو برو برو بر نکن برو بس حیف که این بچه مکم من این بچه مکم هری. نمیدونستم که او دفعه نترسم گولت بزنم سردش کنی این دفعه خم سردش کنی برو ببین. احمق احمق تو نمو سی چی جردی فکر کنی دنبال زنده ما بکی سارا کردی؟ تو خود سی جردی دیمو من رفتم نامک تو کوری بی ایداد شدی رفتی اصلا هری نبا فکر ای کنی از زینه داری زینت کنی نشا کنی بمیری خواسته سقط تو بکنی بهتر همه دونی میری برا. جای نارم سجی چسی هزار تا بدبختی سر ما وردی سامه بجرده دیمو پیمان ما کورو پیدا که ها ایمان ما کورو پیدا کردی خود دونیم هر کاری بخوام میکنم دنیا از چه طلا بی دارم خود تعریف چی کنم ولش کن تو بهتر همه دونی میری جای هری. نارم برم برو دنبال زنده اید بعد گون دنبال برای نمیاد دنبال زنده ایم برای حق قدیتی خود کنی دونیم بکن زنده ایم جای نارم ما کورنم
یو بدش کن ایدی مثلا دونی می چند روز کورو نه برا مثلا دونی دوران کورو نه زندم و مت رابطی داره خود دونی می جای خوی و نارم هیچ رابطی نداره به نیست رابطی ناره نگو به نیست رابطی ناره نگو به نیست رابطی ناره عاشقان نگو به نیست رابطی بس ناره تو ندیم مثل بخشی علیه هم دیگه نیزنین برو لیلا معنی تو رو قشنگ صحبت کنی نه با کسی که همش داره فرار کنه نه بچه دل میخواه و تت چه برا جو خردی من نگویم برای برا خونه به برا برای خواست راست چی نی برا تو خود یا دونی ایدی میدونم. درخواست طلاق نیه فاطمه می هیچ جای خوی نارم من همه چی مفراتم سی آقا ایدی درخواست طلاق نیده ای طلاق خبر خدا درخواست طلاق نیه نه درخواست طلاق ایدی یه ای زنی طلاق منو درک میکنی؟ نه پاتو منو درک کرده بیدی الان درک کنم آه خیلی الان بیشتره درکم باسا کرده بی الان تو من درک کن درخواست طلاق برا نی سر اعصابم نبو من درخواست طلاق نیم تو برو درخواست طلاق بی مستشی بریس بیا سر هونه زندگی برو بر بریس بیا زندگی تکو این چند سال هیچ تو زندگی کردی نه همه مشکلی داشته بود الان مشکل داری زنگ بزنی کلانتری گم ایدی برا تابره چردی برا ایدی برا تابره کلا بردار ایدی زنگ زنم به چل بیان بالا دستاتو بگیرم ایدی برو حالش خونیست برو برو بر ول کن کار ایدی داره پام درامه حالش خونیست ایدیگو حالش خونه بود به درک من حالم خوبه هری یادت من معتادش کردی؟ من برا حالم خوبه میره ببینی چند شایه بار بیمارستانم خدا زندم هی داری نره دارم با تو حرف زندم میزنم هری بازم مثل همیشه خیلی برا برات هری برور نزدیک بره منو اونور وای بیا بره بچه اونور دیگه تا رایش یه کنم توفه ای بریم. مثل چشم میو کنارم. خب یه بیخاصیتی مثل میدرا با هی کار هری برا. بی خاصیتی. یه نه تو برا، بی هری. خاصیتی بیخاصیت بی که مزینه نه شدیم خیرم برا تو بی برا اصلا خاصیتی میخوان رخت بینم برا اصلا میخوام رفت برا یعنی ایزنین ایرینین من اعصاب آرام اصلا حالیتون نیست با آن حرف بزنید خب اگه دردت چه بیا اون بگو ایزن دردت چنه دردت چه؟ برا جا خواست نیارم نوری هیچی نیارم زندم بخورم و ما ترا دوبارم چند روز اونه دامه دامه هر روز زنگ زنی بیا دوبار تا بوا خاصمون که جایی و میکشی اذیت خوبی گم مریض زندم به برا دست و شده ما یه ترا همسره و ما هیچ یا رابطی نه کندی ایسه؟ چند دیگه دیسه دانش ندایمیش؟ او پیلایی که گوت خواستی همونو برا با. اصلا نداری دونی اون روز یه برام دیگه دمونه هری. باشین و جوش زیم سر ما جوش خواست میده بکشه ای زندم بکشت بید خالانی واسه بترکه بول زمانی بدم یا نگاه. کارتی تو مینسی زندگی شرط روشن بچه کنه برا یا موتان شرط فایده بچه اصلا برا. چالیش نمیشه اون خیلی باش حرف ریسک بزنی میره بالا نیا ایدی من باز بالاترم فایده اون سوسیالیستش ده بیکارتم همیری ایزنی متا سخت کنی برداری ایزنام سره چی شرط امتحان بچه کبرا میتریانه اون روز سی منه بالا امتحان کبرا نیا میتریانه اون روز سی منه یکم بالا حداقل نیا ده میرم هری. بشار زندگی راحتی هری ببینم برا زندگی شرط چطوریه بچه زنده میخوام بمیری لیلا برو ایزنه یه جایی برا. تو کشه تو سر هری. شرط نمیگیره هری بل برا بکشم وقتی جای برا. نارم بخواستم بل بکشم با بمیری موی از زینه هم آواره دارم برا هونه یکی دلم رم هونه میخواد، یکی همه خودم تزاویه دونی هیچ بگم. فامیلی ایره نارم به جز مامانو برا دلم میخواد برا برو برا ایدی برم کورو اون روز آقا سی من منه نیگوی بالا برا باشه دلم ایران میخواد من باشه زوری بود یکی با ایران یکی برم بود کورو هری برو نبود از نه آره برو برا لیلا شرط تا بچه بس برم کورو نه برو هر جایی تا حالا کوری برو همونو تا بس حالا کورو بیام تا ما پارکر بیام به رستوران قبرستون، برو ایران بیام قبرستون. اونور بیام داشتم ظرف شستم تو رستوران که ببینن شما من قبرستون شرط بچه برا ما رابطی ناره ان شاء الله یام سال قبر تو نه رست قبر خود احمق احمق تنی خوشتون راستی گو چنه راستی چرا گفتم راستی گو راستی گو باز گوشمو به راستی گو زینته ما تعامل میکنن که بخوام با لیلا زندگی کنم ولی راستی گو زینته اگر میخوای طلاقش بده فوق زیادش رو گوش بده سلام بکن فوق زیادش رو باید که روسی کنه من یا آواره این بر بگرده یا مریش گوش بده خانم خونی باشه ایدی تکلیف لیلا رو مشخص کن راستی گو بنده خدا تکلیفش مشخصه مشخص شده. صبر تا بیام باشه فاطمه حالم خون نیست اصلا ضربه زیم سرم درد میکنه باید یه فکر کنی باشه بذار آسیان بیام سکم درست موت لیلا زندگی میکنم باشه ایدی خواهی باشه اگر یا بره طلاقش به تا بره با هر کی که دوست داره زندگی کنه یا اگه هم طلاقش نیم موی زندگی رم سرا بریم با هم ده خوشی زندگی کنیم ما هم راستی کن فعلا حالا خون باشه باشه که راستی کن من یا بگم درایی نه کن راستی کن باشه دیگه اصلا استرس هم وارد که یه تکم را گم هم یه لازم بکنم بچه نکشه سردر داره میمیرون شاید این بچه سیت مهم نه ولی سیما خیلی مهمه سیما هم مهم اصلا زرینه که برم سمتش چه باسم که چه گرفتاری که هم راستی گو
هم یه زنیه باشه گویم باشه تا بیام سر را تکلیف مشخصی کنم. یه روزی هم که اومیم یکم خلوت کنیم خیر سلام یه 2 دقیقه بعد صحبت کنم مثلا ببینم از زندگی چنه و کوبرم و کوبریم یه همینطوری بود درسته نیست از زنده